اینجا سرزمین‌هایی به شدت گرم و مرطوب هستند. این شرایطی دشوار برای بقاست. اما اینجا سرزمین استفاده از فرصت‌های کوتاه است. این دشت‌ها تحت تأثیر باران‌های موسمی هستند و این زمان شکوفایی این زمین هاست. درخت کنار یک گونه فرصت طلب است که به محض مساعد شدن شرایط سبز و شاداب شده و زندگی بسیاری از گونه‌های جانوری اینجا را نیز شکوفا می‌سازد. شرایط ایدئال با همان سرعتی که آمده ناپدید می‌شود. در انتهای بهار دما تا 40 درجه بالا می رود و این چالشی برای یکی از مهمترین زیستمندان اینجا هست: زنبور عسل وحشی جنوبی. کارگرها با 2 مأموریت حیاتی برای بقا لانه را ترک می کنند: غذا و آب. خیلی زود به سراغ منبع آب می روند. در چنین هوای گرمی آنها نیاز به نوشیدن آب دارند تا برای مأموریت جمع‌آوری غذا توان کافی داشته باشند. همچنین برخی دیگر وظیفه دارند که آب را برای خنک شدن لانه منتقل کنند. باران‌های موسمی امسال بسیار خوب بوده و این موجب شده که جمعیت حشرات در تعداد بالا نمایان شود. زنبورهای عسل از این فرصت برای شکوفا شدن بهره بردند. و البته پسر عموی بزرگ جثه آنها، زنبور قرمز آسیایی. آنها برای آب مورد نیازشان به سراغ خاک‌های مرطوب هم می‌روند. این منبع مهمی است که به جز آنها زنبورهای عسل معمولی را هم جذب کرده، ولی آنها نمی‌خواهند آن را با کس دیگری شریک شوند. یک زنبور قرمز هم اینجاست. البته او از آمدن به اینجا هدف متفاوتی دارد. دلیل آمدنش خود زنبورهای عسل هستند. او شکارچی زنبور است. زنبورها دید محدودی دارند و شکار و شکارچی بیشتر از این که یکدیگر را ببینند، حضور یکدیگر را حس می کنند. زنبور قرمز به محض گرفتن زنبور عسل آن را نیش می زند و بعد با کندن نیشش او را خلع سلاح می کند و سپس در گوشه‌ای دنج غذایش را می‌خورد.
زنبورخوار سبز. با آمدن آنها حملات هوایی هم آغاز می شود. این شرایط دیگران را هم به اینجا می کشاند. اولین موضوع در خوردن یک زنبور خارج کردن زهرش است. زنبورخوارهای سبز جثه کوچکی دارند و فقط زنبورهای عسل را شکار می کنند. اما در هر حال زنبورهای زیادی اینجا را به سلامت ترک می کنند. در گرمای تابستان اینجا اوج زمان گلدهی گیاهان گذشته و این چالشی جدی برای زنبورهای عسل است. اما آنها هنوز یک برگ برنده دارند. این گیاه استبرق است. در نهایت تعجب او این زمان را برای گلدهی انتخاب کرده. در واقع این گیاه با استفاده از این راهبرد دشوار تبدیل به تنها انتخاب زنبورها شده و این برای او یعنی گروه بزرگی از گرد افشانهای اختصاصی. در حالی که زنبورها شهد گل را در کیسه های خود جمع می کنند، گیاه نیز گرده های گل خود را به پاهای آنها می چسباند و زنبورها از گلی به گل دیگر و از گیاهی به گیاه دیگر ژن‌های او را جابجا می کنند. زنبورها برای تولید 1 کیلو عسل باید به 5 میلیون گل سر بزنند. آنها برای بقای کلونی و بچه‌هایشان به این منبع غذایی نیاز حیاتی دارند. زنبورها پس از 1 روز پرتلاش به سمت لانه باز می‌گردند، اما در دهانه ورودی لانه نیز شکارچی‌ها منتظر آنها هستند. آنها در پرواز سریع هستند و زنبور قرمز نمی‌تواند آنها را بگیرد. پس راهبردش را تغییر می‌دهد. او در دهانه لانه می نشیند. پس دارد با تکان دادن پاهایش نگهبانها را به اینجا بکشاند و حالا غذا با پاهای خودش به پیش او می آید. زنبورهای عسلی که با دست پر به لانه باز می گردند سریعاً به داخل کندو هدایت می شوند. تا دسترنج این روز پرتلاش خود را در خدمت موفقیت 1 کلونی هماهنگ
قرار دهند. این ذخیره ارزشمند زنبورها که برای تولید آن این حد از چالش را پشت سر می‌گذارند، بدون ملاحظه توسط انسانها به سرقت می‌رود. زنبورهای عسل در بقای اکوسیستم پویای اینجا نقش کلیدی دارند. بدون حضور آنها بسیاری از گیاهان و سپس جانورانی که به آن گیاهان وابسته هستند امکان زیست خود را از دست می‌دهند و به مرور کل اکوسیستم از هم می‌پاشد.